سوره فجر، سوره 89 قرآن. به نام خداوند بخشنده مهربان. قسم به سپید دم و قسم به شبهای دهگانه و قسم به زوج و فرد. قسم به شب وقتی که تمام شود. آیا در اینها قسمی برای افراد عاقل وجود دارد؟ آیا متوجه نشده ای که خداوندت با قوم عاد به ارم پر از ستون که مثل آن در هیچ شهری ساخته نشده بود چه کرد؟ و به قوم ثمود که صخره‌های بزرگ را در دره و دشت می تراشیدند و به فرعون صاحب سراپرده و اهرام چه کرد؟ کسانی که در شهرها طغیان کردند و به فساد دامن زدند. در نتیجه خداوند تو تازیانه عذاب را بر آنها فرود آورد، چون خداوند تو مواظب کار انسان هاست. اما انسان وقتی خداوندش او را امتحان کند و به او لطف کند و نعمت دهد، میگوید خداوندم مرا گرامی داشته. اما وقتی که خداوندش او را امتحان کند و روزی او را کم کند، میگوید خداوندم مرا خوار ساخته. نه، اینطور نیست، بلکه شما به یتیم لطف نمی کنید و یکدیگر را بر سیر کردن فقیر تهیدست تشویق نمی کنید و میراث را کاملا می خورید و به مال علاقه زیادی دارید. اینطور که فکر می کنید نیست. وقتی زمین در هم کوفته شود و خداوند تو و فرشتگان صف در صف بیایند و جهنم در آن روز آورده شود، آن روز انسان متوجه حقیقت می شود و این توجه چه فایده‌ای برای او دارد؟ انسان میگوید ای کاش قبلا در مدت زندگانیم کاری برای این روز می کردم. آن روز هیچ کس عذابی مثل عذاب خدا نمی کند و هیچ کس مثل او افراد را به بند نمی کشد. ای نفس آرام یافته، در حالی که راضی هستی و خدا هم از تو راضی است، پیش خداوندت برگرد و داخل بندگان من و داخل بهشت من شو.